شامتون بخیر باشد دوستان بینیاد خوبم. آنهایی که این لحظه ها ما رو تماشا دارند، با استفاده از فرصت از یکی شما میخواستم تشکر بگویم که دائم ما رو پیگیری میکنید، مطالبی که در این صحیفه نشر میشود و البته یکی شما رو با ماه شریف رمضان تهنیت میگویم عزیزان و امیدوارم که این ماه در خاندان هر یک شما فیض و برکت دارد. اما گونه که شما میدونید من اصلا خیلی کم تقریبا صحبت نکردم در صفحه اینستاگرامم تا امروز و حالا قرار کردم سر یک مسئله با شما در روبرو قرار بگیرم. طبعا شما میدونید چند روز پیش در پنجکین یک زن خود و 3 فرزندش رو به دار آویخت. این حادثه خیلی تکان دهنده بود و نمیتوانست هیچ نفر رو در کنار گذارد، البته از جمله مرا. و تصادفاً چند لحظه پیش من بازم در شبکه‌های اجتماعی شاعر جوان سینای ابوعلی رو دیدم که در واکنش به این فوجیه و در مراجعت به اون زن که هم نام من بود، شهلا، این مصرع ها رو نگاشته است و خیلی تاثیر کننده است. چون اکثریت شما زیاد از من خواهش میکنید که شعر برای شما قرائت کنم و همین لحظه ها میخواستم همین مصرع ها رو برای شما بیان بدارم، با اجازت شما البته. خدا بخشد تو را شهلای ناکام، تو را مادر نمیگویم چی گویم. تو حکم خواهری داری اگرچه، تو را خواهر نمیگویم چی گویم. مگر مادر چنین بیرحم باشد که طفلانی به جان پرورده اش را به دار آویزد و بر مرگ بخشد، عزیزانی به دهر آورده اش را. تو بر فرزندکانی بیگناهت چه گفتی و به سوی مرگ بردی، به فصل گل چرا گلهای خود را بکندی و به خاک ترس بردی. تو فردا روز محشر بر خداوند چه میگویی برای قتل فرزند، تو را جبری که ها سوی اجل برد، نهال رحم قلبت را چه غم کند. محمد جان و شهناز و امینه رهاره همراهت خوشحال رفتند، نپرسیدند قصدت از سفر چیست و یا از ترس تو چون لال رفتند. چیسان برگردن دلبندهایت دلت شد که بمانی حلقه دار، چه آمد بر سر تو که زدی دست به دلسنگی و بیرحمی به این کار. زمانی جانکنی کودکانت دلت در سینت فریاد می کرد. محمد وقتی جان دادن چی ها گفت، نگاهش خواهشی امداد می کرد. برادر را به تار دار دیده سؤال داد شهنازی فرشته، چو جان از قالب گل دخترت رفت، نشد جانت زی سوزیش بیزدشته. امینه نوری چشم قبلگاهش نکرد آب سنگ قلبت را به آهش. چی کرد آن طفلکی روزی ندیده به تو فرزند بودن بود گناهش. چو ماندی بر سر خود حلقه دار، نظر کردی به هر پژمرده زار.
دلت ترکید یا که حلقه شد تنگ، ربود جانی تنت به هیچ آزار. اگر بودی به قصد جان آنها، چرا آخر به آنها شیر دادی؟ تو هم پرورده مادر، به مادر چرا درهای صد غم را گشودی؟ کدام انگیزه گمراهت کرد؟ کجا شد مهر و رحم مادریت؟ نبود راهی دیگر غیر از راه مرگ؟ کجا شد ترس و وهم مادریت؟ 1100 سوال دیگرم هست، سوالی را نمیابم جوابی. به مرگی کودکانت خون گریستم، ندیده کس چنین دهشت بخوابی. خدایا مهربانا این چه اسرار؟ یکی بر ناخونی کودک بود زار، یکی رو بین کشند فرزند بردار. چرا دادی اجازت بر چنین کار؟ مگر دنیا به آخر میرسد؟ آه خدایا ای خدای پاک آگاه، کسی از این پس به جان خود کند قصد؟ هزاران التجا گردان ز این راه. خدایا مهر را در دل نگین کن، دوباره آدمان را رحمگین کن. نما نخل محبت را بخوش کن، ایمانی بندگان را آهنین کن. دوستان عزیزم، امیدوارم که ناوابسته از هر مشکلاتی که در پیش راهی هر کدام شما پیش می آید، هرگز در فکری چنین کار بد و کار غلط نشوید، چون جان را به هر یکی ما حق داده است و تنها خدای بزرگ حق دارد که این جان داده را از ما ستاند. خود را احتیاط کنید عزیزان و خداوند همیشه نگهبان.